من این روایت رو از علمای قدیم اصفهان شنیدم. میگو شما رو که تو قبر میذارن، میخواست ارزش ما رو بگه، قیمت. یه ملکی هست به نام فتان، و قبل از سوال و جواب نکیر و منکر وایسادن کنار میت در برزخ. فتان مسئولیتش بو کردن مرده است، فقط هم این قسمت بدن رو بو میکشه. به نکیر و منکر میگه سوال از این نکنید، این بوی ابی عبدالله رو. سوال دیگه نداری، خود سرمایه رو دار. السلام علیک یا رحمت الله الواسع. السلام علیک یا باب نجات